بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم ارزقني فيه الذهن والتنبيه، وباعدني فيه من السفاهة والتمويه، واجعل لي نصيبا من كل خير تنزل فيه بجودك يا أجود الأجودين. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. ماه مبارک رمضانی سومی جغ دعا دیو تغلا معصومی است تعلیم تاسینده دیو تغلا خدای کنه کنت تول زرت دیو تول زرت خلاص دی دعا پیانو معصومی است تعلیم تاسینده غنیران خدای کنه چی تل در بنا خدای کنه ذهن توجه تنبیه درچین نیت حد با خلاص غفلتی هیتنه نیت حد با خدایا یریش رحمزات پوز دی ماه مبارک رمضان الزیان و نلا رزق روزی خلاص رزق معنوی و رزق مادی و دی رزق بر رزق معنوی این رزق مادی شان برس زچسبو مثلا سومسون البته دیو اون خدای کنه تول زرود خطاب آیت خقچه اینها ولی دیو بتک مهم پو رزق معنوی شعور تفکر توجه خلاصه دیو مهمین خلاصه خدایا نال شعور شزده باز ذهن شزده باز عقل شزده باز توجه شچو گرس اللهم ارزقنی فیه الذهن و التنبیه نال ایرس توجه شزده باز توجه نی رزق و روزی قرارتون دل ذهن و ذهن چک شعور چک فکر چک گرس شزده باز و باعدنی فیه من الصفاحت و التمویه شعور نن تفکر نن مقابل صفاحت انده صفاحت تعقل مت شعور مت فکر مت ها کار عاقلانه بامت خلاصه بیعقلی خلاصه بیعقلی علامت چک چک انسان لا آخرت کا ترجیت نا عقل مت پینده ها رنگ نفس پرجیت نا دول عقل مت پینده سومسونجا لذا شعور نا توجه یت میلا رنگ مرجیت پین لذا من مومت سفارش بس ده معصوم است خلاصه رنگ من چیزو مرجت زر خلاصه لذا ده سوچ کل رنگ رجت تن رنگ گرچ هچیندر بود با قیامت جت تن شعور و ذهن و تفکر مت پین کار بیعقلانه لازم بچین لذا ها صفاحت نن سومسونجو بیعقلی لازم خدایا پروردگارا صفاحت نه بیعقلی شیتنه ایرس رحمزات پوز نلا تغنیجو دعا چیود خلاصه اللهم ارزقنی عقلا کاملا و لبا راجحا خدایا ایرس رحمزات پوز نلا عقل کامل شزده باز و لب زربنا عقل زرین راجح میود پی بهترین میود پی عقل چک شزده باز زر لذا عقل بهود مهمین خدا ایرس رحمزات پوز خدایا گن ملدی ماه مبارک رمضان یانوک عقل و شعور شزده باشک واجعل لی نصیبا من کل خیر تنزل فی خدایا دی ماه مبارک رمضان پو خدا ایرس رحمزات پی هیتنون خیرات نازل شاید پی جغنده خیرات خلاصه کمالات گنما دیل زین خدای رولنا نازل شچین سومسون ایمان زهد تقوا عقل شعور کمال اندها دیون نن ایران نصیب بس خلاصه ده اشخاص کو نزمریانو نچان خدایا یریس رحمزات پس شزده بسه دی یریس رحمزات پی طرف نازل شود به خیرات کنی نچان نصیب یریس رحمزات پس شزده شچوک نچان ده اشخاص کنی زمریانو قرارتون واجعل لی خدایا نقرارتون نصیبا من کل خیرین تمام خیرات کی یریس رحمزات پیشیتن دی زیانو نازل شتن و ده خیرات کن نیان نصیب قرارتون نان ده اشخاص کن زمریان قرارتون تنزل فیه بجودک یا اجود الاجودین خدایا یریس رحمزات پی سخاوت پی وسیلی کا سخاوت پو توسل کوریری کا نتسالت لیت سقبتک سخاوت بخن کنشیتنو نا سخی این کن اشیپا یریس رحمزات پی طرفنا نازل سن کن کنی خیرات کنی نازل شای کن کنی زمریانو نچان سن قرارتون یا الله برحمتک یا ارحم الراحمین.